مای گل سلام. مای روز است. دیگه منذ خاطر کسته میخواستم امروز کسته یک لایت سبجکت بگم. شاید کسته وقت لایت هم نباشه، چرا که کار اصل که اور که ما میخوایم پیش کنیم کاری دوستویفسکی است و دوستویفسکی کسته بعض مردم های تر خیال نه که مطلب او یک کلانترین سایکولوژیست بود، مطلب او که مطلب چیزا را کسته نفسیات انسان را کسته و کسته در صورت لیترچر پیش کرده. دیگه در طور ثبوت کسته ما ایتر بگم که چیزا کسته درباره چیزا کسته فروید که مطلب یک بنیادگذاری سایکو انالیسیس است. او کسته چیزا که در کاری دوستویفسکی کسته سایکو انالایز کرده، خود شخصیت چرم کسته سایکو انالایز کرده. هر کس که اینترستید است نامی از او آرتیکل که مطلب چیزا لیکای کرده فروید لیکای کرده، نام از او است دوستویفسکی and the parasite. دیگه خلاصه امروز کسته او چیزا او آرتیکل امروز نه موضوع از منیه اور شاید اگر زندگی بود وقت ملاو شد در فیوچر کسته ما بهتنم اپینین از خود خور بگم. نمیخوایم انالایز کنم، صرف میگم که اپینین چر که ما ماهر نیم من ازی فیلد کسته، صرف دنوان یک ریدر کسته یک اپینین است و وقتی که مطلب ما اپینین خور دوباره کو سبجکت مگی از 1% گرفته تا 100% مو میتونه رانگ باشه. صحیح؟ خب این طرفی موضوع کلیر کردم دیگه. از خاطر ما گفتم چرا که ما دوستویفسکی رو انتخاب کردم. خب من امروز نه کسته که ما میخوایم انتخاب کنم، امروز نه که ما میخوایم گپ دیم او درباره کتاب است The Brothers Karamazov کسته. لیکن این کتاب کسته بسیار کلانه، مشتمل یک بلوک کتابای دیگه. اما در اگر شما بایبل را خوش کرده باشین، بایبل را کسته خاطر بایبل میگه کیو کسته مشتمل بر یک بلوک بوکس است، یعنی مجموعه یک بلوک کتاب است. دیگه ای کستم الان که یک سنترال ستوری در یک سنترال تیم داره چیزا کسته The Brothers Karamazov کسته، لیکن او کسته مشتمل ده یک بلوک کتاب است و هر کتاب کسته از خود چپتر داره. و امروز که ما میخوایی بگی ای کسته چپتر 5 بوک نمبر 5 برادر کرامازوف است. خب نام چپتر است The Grand Inquisitor کسته. خب ما اینال کسته کم بیکگراند بدم که ما چرا ایر کسته سلیکت کردم. یک ریزن چه ما از خاطر ازی سلیکت کردم که منی ازی کسته دوستویفسکی کسته یک چیزا منه یک تات اکسپریمنت پیش منه و ما خود از ما کسته دلداده تات اکسپریمنت سیستم، مطلب یک شوقینی تات اکسپریمنت سیستم، چرا که یو کسته علاو منه که مطلب مو دنیا را کسته از نو نظر کسته توخ کنی و انالایز کنی و چیزا را کسته کم دیپر لیول کسته بفهمی. خب پیش از که ما مطلب ذکر تات اکسپریمنت کنم ایر بگم که مطلب د برادرز کرامازوف اصل کس استوری سیدن برار تنی بخشش باشه سیدن برار تنی کسته مطلب یک برار تنی است که مطلب ایکو بابیشی از یک ایکو بابا و یک دن هاف برادر یا برارندر در زبان از مو کسته شامل یک برارندر است. چپتر نمبر 5 بوک نمبر 5 یعنی The Grand Inquisitor منیزو کسته مکالمه دو دن برار است. نام یک دن برارش است آیوان کسته یک پرگماتیست انسان است. ما میخوایم دیفاین کنم که پرگماتیست چیز است برای از ناکی کم کلیر نیه. یه البته اپینین از ما دیفینیشن از ما میتونم ما دیگه کسا گود دیگه دیفینیشن داشته باشم. خب پرگماتیستی است اگو او در انسان را کسته موگی کیو کسته ورلد ویوزو کسته تروی یک نظریه نباشه و یا ورلد ویوزو کسته تروی یک عقاید نباشه، یعنی کسته او ریلیجیس ورلد ویو نداشته باشه یا گو پولیتیکل ورلد ویو کسته او نداشته باشه، یعنی دنیا را از لحاظ تیوریا کسته توقع نکنه، از لحاظ عقاید توقع نکنه، بلکه او کسته دنیا را کسته از ترویزی توقع کنه که what works what doesn't work کسته. این مطلب یک بهترین دیفینیشن برای از ما دیگه مطابق فهم از ما کسته. خب که ما مطلب داشته ما برای خود که مطلب ما میگم که ایزی دیفینیشن است. خب دیگه طرف کسته مو مای و دیگه برای از کسته در نام الوشا کسته یک مذهبی برای است. خب اینچ کسته منیزی کسته منی چپتر کسته زیادتر آیوان هی کسته گپ میزنه و آیوان کسته میخواه کسته چیزا کنه یک تات اکسپریمنت پیش کنه برای ازی که مطلب او یعنی پرگماتیست ویو خورو کسته دا چیزا کسته
ده برارخو لوشا برسنه لكن برز کسته او تات اکسپریمنت پیش منه او تات اکسپریمنت کسته او در صورت یک پویم کسته پیش منه خب این مطلب یک تردیشن من دو دوایری ذکر شی خودی دوستافسکی مگه کی تات اکسپریمنت سر کسته تو در صورتی پویم کسته پیش کنی و کسته مثال از او کسته دانته است دانته کسته یک تنه ایتالیان پویت است او کسته یک تات اکسپریمنت منه درباره لایف افتر دث کسته مطلب تصویر کشی زندگی بعد از مرگ را منه که منیزو کسته تقریبا کو در نظر از ما کسته 14000 و چند صد لاینز است منی پویمز از او کسته که منیزو کسته او تصویر کشی منه چزاره کسته جنت را جهنم را و امیتر کسته عالمی برزخ را کسته خب دوستویفسکی کسته هم کسته مطلب در نظر از ما یه آیدیا را از اونجا بارو کرده بود لیکن این کسته تات اکسپریمنت از کسته کم مختلف است یعنی مو ریلیجیس بکگراوند هی است لیکن کسته موضوعش کسته کم مختلف است خب بای کسته طرفی چیزا کسته طرفی تات اکسپریمنت چیزا کسته خب اول کسته بایی که مطلب سوچ کن ایر بگم که مطلب مطابق فهم از ما دیگه از یک چپتر که مطلب ما فهم بال کردم دوستویفسکی میخوای گبر بیرسنه که انسان کسته بیسیکلی کسته باغی است بای نیچر بای فطرت کسته باغی است دیگه اگر تو یک باغی انسان کسته هیچ وقت کسته پرفکشنیست جور نمیشه یعنی تر ما بگم doesn't matter که مطلب چقدر ایدیال سیستم یا ایدیال عقاید یا ایدیال ورلد کسته تو منیز میلی انسان کسته بازو کسته بغاوت منه لیکن بغاوت انسان کسته دست یک میچور بغاوت نیه یعنی دزی تر نیه که مطلب بو کسته یک چیز را فهمیده باشه بوگه که اینی چیز کسته غلطه ما کسته نزو خاطر کسته بغاوت بونم یا منی فهم یعنی دزی بنیاد نیه که مطلب بوگه یعنی سیستم رو که تو پیش کده یعنی ماحول کسته منیز یعنی غلطیه ما زی خاطر بغاوت نم که بغلطیه رست کنم صحیح وز خاطر زونیه بلکه انسان بای فطرت بای نیچر کسته باغی است و او هر ماحول هر جای که بیلی او کسته انسان بغاوت منه لیکن بغاوت از او کسته یک میچور بغاوت نیست او کسته انسان کسته خوش نمونه یعنی باغی بغاوت مونه لیکن بغاوت است خوش نمونه unless که مطلب او کسته یک certain چیزا کسته کرایتریایشی کسته فولفیل شده دیگه منیز او کسته چطور میگه که دوستویفسکی برایزی که مطلب پوینت خوره چیزا کنه پوینت خور کسته الابوریت کنه او کسته مثالی سکول رو بده مگه توخ مطلب کسته منی سکول کسته خاطر زی سکول بده که مطلب انسان را انالوجی پیش نکمی انسانایی که مو کی هسته مو کسته مثل اولتای ریزه وری هسته بای فطرت کسته بغاوت از مو کسته مثل مزور هسته دیگه اولتای ریزه کسته اگر تو نار کسته بلی خودون چی کسته بلی اونار اندیپندنت کسته بلی منی وایلد الکنی منی دنیا الکنی اونا کسته ناخوش ممنه اونا ترس مخوره اونا خوف زدم شه اونا نمیتونه کسته چیزا کنه او تیم اونا کسته خوش بونه که اونا یک پروتکتیو ماحول ملاو شنه من یک پروتکتیو ماحول وقتی که اون ملاو میشه وقتی که او خود سیکیور فیل منه منی ازو بعد کسته خوشی مایه کسته بغاوت کنه بزود بغاوت هم زمده او مثال کسته برای چیزی کسته مثال اسکول را میده که منی اسکول کسته یک چیز است یک محفوظ ماحول است برای استودنت کسته هر چیز چی کسته کنترل یک دیسپلینড ماحول داره هر چیز چی کسته چیز است خوب ویل دیزاینড ویل پروگرامد کسته دیگه داون چی کسته بچه خودون خود محفوظ خالنه لیکن خوش مایه که دمانی نمزو محفوظ ماحول کسته بغاوت کنه یعنی ریزه شوخیا کنه ریزه رولز کسته مایده کنه دیگه وقتی که رول مایده مونه او کسته بسیار خوش میشه خوب فیل مونه منیز کسته یا و همو تر کسته که وقت منی اسکول کسته او شوخی مونه و کسته خوب فیل مونه و خاص طور پر اگر تیچر الاو کنه یا مطلب کسته الاو کنه که مطلب اونا کم شوخی کنه یا تیچر درسته که شوخی از نار کم اگنور کنه نظرانداز کنه اونا رو مزید کسته انکریج میشه مزید کسته اونا رو خوشی ملاو میشه اونگه انسان هم کسته میتره لیکن ای ماحول اسکول را کسته کی جور کده ماحول اسکول را کسته چرچ جور کده ماحول اسکول است یک ارگنایزد ریلیجن کسته جور کده و باقی انسان ها کسته مثلی اولتا اسکول چرچ کسته یک محفوظ ماحول کسته جور کده دزی سنس
که انسانا را کسته تر وعده میده که you are insured you are covered کسته که شما کسته د بهشت مورن شما کسته اگر مطلب اول نرخ مطلب بلش پابندی میزنه تمام آزادیش میگیره تو ایتن نمیتنی مطلب بلیز نکست رولز میزنه چیکار میتنه که چیکار نمیتنه لیکن دمزو دوران که اگر اگو کست رول میده کد که دزیاد بان میگه سین کد یا گناه کی کد بس کسته چرچ کستم گناه زور کسته معاف منه یا اور کسته وعده نه که مطلب مو کسته دزو دنیا تور شفاعت منی او تو کسته د بیشت مر بس اون خاطر که مطلب منی محفوظ ماحول مده وقت که انسان گناه مونه وقت که انسان رول رو میده مونه و ایر خبره که رول که ما میده منم از خاطر دو کسته و کسته پنیش نموشی چرچ تو رکور منه یا دزو دنیا کسته تو شفاعت تو مشه بس انسان کسته کلو زیاد خوشی ملا میشه این مطلب اصل کسته اینی چیزه که انسان باقی هسته لیکن او کسته خوش نی که آزاد باشه و او کسته از خود چی کسته خوش آزادی از خود و خود چیز دیست از خود کسته تاولی یا گو کسمی ده که اور کسته گو محفوظ ماحول فراهم کنه یا او تر گو سیستم کسته پیش کنه خب آلترنیتیو ازی ماحول کسته یه تاٹ اکسپریمنت بلیم زیو ما دراو کسته پیشگاهی مگم لیکن دو دور که مطلب لازمیه که مطلب برای فهم زیو دو دور که مطلب داستایوفسکی بود و این ناول را کسته لیکای کرد مطلب یه آخری ناول شسته در نظر از ما مطلب باید دبل چک کنم شما میتون دبل چک کن میتون ما غلط باشم که در نظر از ما کسته یه آخری ناول زیو بود و ایر کسته او کسته دا چیزه کسته last quarter 19th century کسته لیکای کرد دیگه ایر ما کسته بگم کمیچ کسته امپورٹنٹ ہے پوائنٹ کسته برای تاٹ ایکسپریمنٹ بفهمی یک بیکگراوند دو ما از بلی کم مطلب دور مورم لیکن امپورٹنٹ ہے خب او دور کسته چیزه کسته او دور که مطلب در آخری چیزه لاست سنچری کسته زار حکومت زار روس بود تبال کسته کمونیست ریولوشن کسته نماده بود کسته چیزر سوویت یونین تبال تشکیل نشده بود کسته زار روس دور زار روسا بود او دور کسته گوت دور بود که مطلب منی پوره یورپ منی رشیا انکلودینگ رشیا کسته ساینس کسته دراو کسته پاپولارم شد مردما کسته ساینتیفیک سوچ کسته ساینتیفیک ورلد ویو کسته درو منی دنیا می گرفت در مقابلش کسته چرچ کسته یا چرچ کم انستیتیوشن از انستیتیوشن کسته درو کمزور شده رای بود یک گب دویم گبی تر بود که اندستریالایزیشن شده بود و از خاطر چیزا کسته که اندستریال ریولوشن آماده بود که او کسته چیزا کسته حکومتار کسته طاقت داده بود و حکومتا کسته او اضافی پیسه کسته او طاقت که اونا کسته سپیش و تکنولوژی که اونا اندستریال ریولوشن داده اونا کسته ریزه قومار کسته اونا چیکار میکرد که چیزا میکرد کالونایز میکرد دیگه مزو خاطر کسته بادشاه ها کسته چای که منی روس بود چای که فرم سال اونا کسته منی جرمنی بود منی انگلند بود منی اسپین بود منی فرانس بود منی ایتالی بود منی پرتغال بود مطلب هر چیز که مطلب اینا که کینگدم که بود بادشاه ها که بود متر کسته ترکیه هم کسته طاقت مطلب خلافت عثمانی کسته دیگه هر کدام از این بادشاه ها کسته کوشش میکرد که کالونایز کنه چیزا کسته کم اقوامی که مطلب اونا ریزه اقوام است اونا کسته کم چیزا کنه کالونایز کنه دیگه فوکسی حکومت کسته بله کالونایزیشن بود دیگه کامپیتیشن قد یک دیگه خوب بادشاه ها منی یک دیگه بود و اندستریال ریولوشن کسته یک بلوک مردما کسته از منی دیهاتا آماده بود نه شهرها کسته منی اندستریز کسته کار میکرد و زندگی از نه بسیار بد حال زندگی میکرد یعنی آمدنی از نه بسیار کم بسیار بد کندیشن کسته اونا کم میکرد و اگو سوشل یگو سیفتی نیت کسته یگو سوشل سرویسز تایپ کسته حکومت بلی مردما کسته فراهم نمیکرد اموتر کسته دهقانا کسته منی دیهاتا زندگی از نه کسته بسیار ابتر بود زندگی از نه کسته بسیار خراب بود خود دزی دور کسته دیگه گروهی یک مطلب ساینتیفیک ریولوشن و اندستریال ریولوشن که آماده بود وقتی که اونا زندگی عام مردم رو بهتر نمونه دیگه این چی کسته یک سوچ یک خیال یک نو موومنت کسته منی انتلیکچوالز کسته پیدا میشه دیگه اونا رو کسته مو میگی پروگرسیو انتلیکچوالز کسته سوچ میکرد که مطلب کپیتالیست ورلد ختم میشه د جایزی کسته یک دنیای دیگه مایه و تو کسته و دنیا باید دیگه دنیا باید تاکه زندگی اندستریال ورکرز را یا لیبررز را کسته و هموتر کسته که شهوارزار کسته زندگی از نا کسته بهتر کنه و او نظام کسته نظام کمونیزم کسته
دیگه ما از خاطر زیر آوردم در اینچه که شماره یک انالوجی بدم که کمونیزم بیسیکلی کت چیزا کست فرق نمونه د زی سنس که اردوش کست پرامیس گود لایف میده، ریلیجن کست تور گود لایف افتر لایف میده، کمونیزم کست تور گود لایف منیم زی هی دنیا هی تور کست میده. اوم کست تور یک کنترل سیستم منه، ایم کست یک کنترل سیستم منه. کمونیزم مگه تو کست صرف تو باید کست صرف پابند دیده، اگر تو صرف وفادار د زی نظریه باشی، د زی عقیده باشی، تو آزادی خود، تو فریدم خورده تاول استیت کنی. استیت کست تور چیزا میده، تور کست یک محفوظ ماحول میده. محفوظ ماحول د زی سنس که مطلب تور خوراک، تور خانه، تور ایژوکیشن، تور هیلث، تور کورن. لیکن تو د مقابل زی تو کست باید آزادی خودی. خلاصه کست یک سیستم د دیگه سیستم فرق نمونه کدام سیستم اردو سیستم کست بیسیکلی فریدم انسان را کست میگیرد. خب مطابق دوستویفسکی کست کرایست کست یا حضرت عیسی علیه السلام کست برای زی آماده بود که او انسان را کست فریدم بده. خب دیگه او فریدم کست د زی سنس کست، د زی سنس که فریدم کست اندیویژوال، یعنی که یک انسان از اندیویژوال کست قدر داره از خود، خو عزت داره، او کست اختیار داره که مطلب او کست چی رنگ زندگی خلیر کنه، او خود چه آزاده که مطلب برای خود خو انتخاب کنه، بردن انتخاب کست. دیگه این مطلب میسیجی حضرت عیسی مطابق دوستویفسکی کست. لیکن کست مطابق دوستویفسکی کست ای پرسنل آزادی را کست اندیویژوالیزم را که مطلب کرایست کی چیزا مکد یا مطلب حضرت عیسی علیه السلام که مطلب او را مردم را کست که پرومیس مکد، او کست انسان را ناخوش منه. انسان کست بشک بغاوت، بشک مطلب خوش داره که مطلب چیزا کنه، لیکن او کست چیزا نمیشه. خب لیکن او کست در منیز ماحول ناخوش میشه و او خود چیز دیست از خود کست در سر چی ازی که مطلب یک محفوظ ماحول شنه، در بدله یک محفوظ ماحول رو کست از دیست از خود میده. خب اینال مو بایی طرفی پویم کست که مطلب دوستویفسکی تات اکسپریمنت کست و چطور گفته بود. و تات اکسپریمنت کست و در زبان ایوانی ترموگه که چیزا کست که مطابق مذهب عیسایت کست حضرت عیسی علیه السلام کست وعده کرده بود که او کست دوباره ماه، یعنی 2000 سال پیش که حضرت عیسی علیه السلام که غیب شده بود، مطلب او کست تر وعده کرده بود که او کست واپس ماه و اونا کست انتظار ازو مسیح رمونه که اونا ماه و او کست دنیا را کست پر از عدل کنه. ای کست صرف ده حد کریسچنیتی نیه، منی جودایزم کست انتر مردم که از انتظار مسیح است، منی اسلام کست است انتظار مسیح است. خب اینجا مقصد از ما اینجا کمپریزن نیه، واپس باید طرف استوری کست. خب مطابق خو ایوان کست و برار ریزیخ کست الوشاری ترمگو د صورت پویم که مردما درو انتظار نه که حضرت عیسی علیه السلام بایه، لیکن ای طرست مطابق از پویم کست حضرت عیسی علیه السلام آماده بوده او در 15 سنچری کست در چیزا آماده بوده. در اسپین آماده بوده وقتی که حضرت عیسی علیه السلام که مایه مردم کس حضرت عیسی علیه السلام را میشناسن، مردم حضرت عیسی علیه السلام میشناسن و او کس مردم از او کس شفا خواستو شروع منه، چرا که یک معجزه حضرت عیسی علیه السلام کس شفا دادو بود، ناجورار شفا داد بیدی مرده زنده کن. دیگه مطابق پویم کس د 15 سنچری وقتی که حضرت عیسی علیه السلام ما و مردم او میشناسه ادن باقول که چماش کور بود و حضرت عیسی میگه مره کست بینایی مر بیدی حضرت عیسی علیه السلام کست بینایی زور میده بزو کست پای زور مچونه، بلکه مردم کست پای حضرت عیسی وقتی که معجزه میگه نه پای زور مچو کدو شروع نه. بس حضرت عیسی هم تر که مرافته نزدیک چرچ که تیر میشه اونچ کس از منی چرچ اون کست گودن منی گو کفانی ریزر برو بدن که منی زو کست گودن دختر بوده و دختر فوت کرده بوده. مردم کست حضرت عیسی میگه کیر کست زنده کو دیگه حضرت عیسی میگه بال شد نامی خدا کست ده حکم خدا یا ده اذن خدا کست چیزا کست و دختر زنده مشه و بال مشه و مردم کست پای حضرت عیسی علیه السلام را کست مچو کدو کست شروع منه. دمید امید متنده حضرت عیسی کم ته درو معجزه خنشوم د دزی دوران کست گرند انکویزیتر کست
از بازار تیر میشده و او کس میگن که حضرت عیسی علیه السلام درو چیزان معجزه مونه مردم کس درو شفا میده و مردم کس پای زیر مچونه. خو گرین انکویزیتور کس ما اینجا بگم انکویزیتور صاحب کو که مطلب تفتیشی افسر د اسپین کس پوزدمنه سنچری اسپین کس یک مذهبی ماحول بود کس چرچ کس بسیار اختیار داشت بادشاه چرچ بسیار اختیار داشت و او کس چرچ که اونچه که بود او کاتولیک کریسچنیتی را کس ریپرزنت میکرد و بغیر عقیده اگو عقیده دیگه بغیر کاتولیسیسم کس او کس کفر حساب میشد و هر کس که چیزا میشد او کس که ثابت میشد بلیش که مثلا یگو عقیده دیگه داره بغیر کاتولیک عقیده او کس اونا کس د سزای دنوانی کافر کس د دنوانی سزای کفر کس ور در میده. خب گرند انکویزیتور حساب کنو که یک دانه کٹھا تفتیشی افسر یک دانه یا یک کٹھا تفتیش ملا چیز تفتیش میکرد مطلب تفتیشی عقاید کسی مطلب عقیده است چیه. خب گرند انکویزیتور کس از اون تیر بشد و او حضرت عیسی میگن که درو معجزانه بزو کس گارد خور حکم میده که برو حضرت عیسی علیه السلام را کس گرفتار کن. گارد وقتی که ما برای گرفتاری مردم را میده نه صرف مردم را میده و هیچ قسم گو قسم رزिस्टेंस کس پیش نمونه. الان که چند در پیش ناوش کرده بود شناخته بود که حضرت عیسی بلکه پایش مچوم کرد درو معجزه شروع کرده. تو خلاصه مطابق پویم حضرت عیسی گرفتار میشه مردم گو قسم رزिस्टेंस شو نمونه. گرین انکویزیتور کس من جیل منداخته روز ختم میشه تیمای شاو کس در طریقی شاو گرین انکویزیتور مایه و او کس حضرت عیسی کس تفتیش عقاید چمونه اصل تمام استوری کس یعنی اینجا کس استارت میشه یعنی تفتیشی گرین انکویزیتور از حضرت عیسی علیه السلام. خب اول کس گرین انکویزیتور کس میک شور که است ای حضرت عیسی است و در مطلب تفتیش کی شروع میشه بیسیک شی مگر ای تو آیت تو استه خود تو استه مطلب کنفرم منه که مطلب تو حضرت عیسی علیه السلام استه از بعد بس خود چه جواب خو مگر تو کس حقی چزره ماست سوال منم لیکن تو حق جواب نداره از خاطر ازی حق جواب نداره که هر چی که گفتنی که تو داشتی تو گفته یعنی مطلب از او است که تمام گواهی تو در صورت بایبل در پیش از ما موجود است و تو حق نداره که یگو نو گپ بگی یا منیزو گپ که آلریدی که تو گفته منیزو که است تو اضافه کنی. یک پوینت خب که مطلب حضرت عیسی تفتیش همونه لیکن او کس حق نداره منیزی کس صرف گرند انکویزیتور هی حق داره و ای کس صرف لیزو جرام مونه یعنی منیزو کس ورا تفتیش شرمونه. خب هنال بای طرف تفتیش کسته بزو کسته حضرت عیسی علیه السلام رو مگه تو مردمه کسته تمام کسته خوشحال استه مردمه کسته خودون چی آزادی خزدیست خودون چی کسته تاول از مو کده تی 15 سال که تو غایب بوده مو کسته اینجا یک سیستم جور کرده منی سیستم کسته مردمه سیکیور فیل منه آیا تو بریزی ماده که پورا سیستم رو تو کسته چیزا کنی خراب کنی تو واپس قدم زو میسیج خماده که چیزا کسته تو که مو انسانا را آزاد منم میسیج است تو بیسیکلی مو بده دیگه مطلب 100 سال پیش کسته دوزو روز رو کسته ما گپ شمیزنم که 15 سنچری پیش که تو ماده دی تو قد میسیج آزادی ماده بودی. خب دیگه تو مطلب یعنی 15 سال تیر شدن تو مردم کسته مردم آزاد فیل نمون الان که گبا است بوده در صورت بایبل میسیج بوده لیکن تو کسته اینچ کسته مردم آزاد نیم بلکه مردم آزادی خودون چیز دیستی خودون کسته تاولی چرچ کردن. خب این حال کسته ما مین پوینت باید وزو کسته حواله یک استوری کسته از بایبل میده و حضرت عیسی مگه تو چیزا داشتی تو چانس داشتی که پوره مسائل انسان هر حل کنی برای همیشه و او تو چانس داشته بود لیکن تو چانس رد کردی در بدله چیز در بدله آزادی. اور کسته تمپتیشن آف کرایست مگه استوری که از منی بایبل گرفته و کسته منی از پویم ذکر شمرنه که منی برای تفتیش حضرت عیسی علیه السلام استعمال منه اور کسته مگه تمپتیشن آف کرایست کسته مطابق از استوری بزو کسته گرین انکویزیتور کسته مگه و از انترپریتیشن خام مده او کسته ای طرسته که حضرت عیسی علیه السلام منی بیابان مرفته منی دشت مرفته کسته که مطلب ده میرازی کسته شیطان مایه و شیطان کسته حضرت عیسی علیه السلام را کسته 3 تمپتیشنز پیشکش منه. خب در بدله که او در بدله 3 تمپتیشنز کسته صرف یک چیز میخواه که تو میسیجی فریدم یعنی اندیویژوالیزم را که یا اندیویژوال فریدم را که تو در او گپش میزنی امیر کسته تو ریجکت کنم. خب اول نه تمپتیشنی است که او کسته حضرت عیسی علیه السلام را مگه که ما مطلب تو را ای طاقت میدم که تو پوره سنگای چیزا را کسته سنگای دشت را کسته تو در نان تبدیل کنی. خب
وقتی که تو سنگای نان دشت رو تو منی نان تبدیل کردی مردما خودش پشت استما چر که مردما نان فالو نه یعنی ست یک چیزی انسان که مطلب د بدلی زو آزادی خورده قراری انسان آکست میده او کسته تمپتیشنی نان است تمپتیشنی کورش ساتیسفای کو مردم آکسته د بدلی زو کسته تو رو فریدم شو خودش از دستمدیر شیطان و تب حضرت عیسی حضرت عیسی ریجکت نه مگه انسان کسته از نان کده زیادتر دیگه چیز ضرورت داره و او کسته آزادی است خو یه اول نه تمپتیشن خو دویمنه تمپتیشن که امیده مطلب د مطابق لنگویج بایبل کسته وی است که مطلب حضرت عیسی مگه کرتو از بلی گو بلندترین تمپل مطلب عبادتگاه تو خود تر کتاب پرتو کنی فرشته کسته پر خوراوار کده تور کسته محفوظ کسته تور د زمین میاره مطابق انترپریتیشن گرین انکویزیتر که مطابق سمبولیزم مطابق چیزی تمپتیشن دو کسته ویر کسته منیز این که تو اگر انسان ها را کسته ذهن چر کسته تو سیتیسفای کنی اونا کسته آزادی خور کسته چیزا میده یعنی آزادی خور کسته د اختیار تو میده د بدلی ازو کسته بازو مطلب حضرت عیسی یا آفر نکی اگر مثلا تو میسیجی فریدم را کسته اگر تو چیزا کنی ما تو ای معجزه را کسته میدم یا ای پاور را کسته تو میدم منیوز کسته مطابق گرین انکویزیتر کسته او ای سی مگه انسان هیچ وقت کسته سیتیسفای نمیشه ذهن انسان هیچ وقت سیتیسفای نمیشه مگر د بدلی سه چیز کسته اور میتونه سیتیسفای کنه خب دی انترپریتیشن دی گرین انکویزیتر است خب یک چیزا کسته معجزه دیوم کسته میستری خب سیوم کسته اتارتی ما کسته کم دوباره ایزی بگم کسته اول معجزه کسته اونگم انسان کسته میخواه کسته ذهن انسان واحد تیم کسته که سیتیسفای میشه او کسته که گو معجزه بینگرنه و اونگه اگر تو انسان را معجزه ندی معجزه نشو ندی یا معجزه از طرف خدا کی نه یا مطلب کسته از طرف یگو پیغمبر نه انسان کسته خود چی کسته معجزه برای از خود تو کسته چکار نه معجزه جور نه بزو مثال بدم یک مثالی معجزه ترسته که انسان کسته از پشت جادو از پشت ویچ کرافت کسته موره خب دیگه کسته مطابق دور از مو میتونه کسته تکنولوژی رم کسته انکلود کنی که مطلب تکنولوژی هم کسته در صورت وقتی که تو مطلب چیزا نبود معجزه که نبود انسان خود چی کسته معجزه جور تکنولوژی که مودره د زبانی چیزا کسته اونگه گارد لایک تکنولوژیز کسته یعنی دیگه زبان کسته مو بگی چیزا کسته معجزه هی هسته بیسیکلی کسته خود دیوم کسته طرف میستری بای یعنی من کسته و دویم نه چیز که ورتو چیزامونی و کسته میستری امیر که مطلب حضرت عیسی که مگه مطلب تو که از بله چیزا که از بله تمپل خود تا پرتو کو تو تا که بایی تو و غارنم شه بله بلندترین تمپل خود میاد اما مطلب معجزه است و نیزی کسته میستری است که چطور امکان است دیگه اگر میستری نبود باز کسته انسان برایزو کسته میستری جور منه می کس که مطلب مو فیکشن میگره ساینس فیکشن که مطلب ما ای اضافه از ما مطلب چر که اوپینین از ما یا فهم از ما ازو مطلب می که مو ساینس فیکشن که مو میگری کسته می قز استوریای موویاز که مو جور منه کسته در صورت سوپر هیروز که جور منه یا فر مثال کسته در صورت زی که منه گلکسی مورا و چیزا منه می تمام استوریای که روز میگرنی مردم ها رو کوکاپ کده چیزا نه تمام می یک گلو کمپانیایی که مثل نتفلیکس وری چیزیش میچله کسته بنیاد چی یسته که انسان میستری دیگه یعنی میستری کرییت منه وقتی که زگو اکسترنل نبود دمانی ورلد اگزیست نکدو خود کسته برای خود جورنه و سیمنه چیز کسته اتارتی است اتارتی دزی که مطلب ما مثال بدم تا که مطلب کلیر شنه اتارتی دمانی هیلث کسته یک دکتر اتارتی منه هیلث اگر گو دکتر کسته گو کسر موگه که مثلا نی گولی رو بخار کسته که تو جور مشی یا فر مثال اگر این ترکنو تو بهتر مشی حتی که اگر او گولی راسته کنیم نواشه پلیسیبو افکت چیم کسته انسان هر کسته بهتر فیلم منه بعض اوقات مردم علاج میشه از پلیسیبو افکت کسته دیگه او کسته منی چیزه کسته دواره فطرت کسته ساینتیست کسته یک چیز است میتونی کسته اونار کسته دینوانی یک چیزه حساب کنی اتارتی یک مثال کسته منی مذهب کسته یک مجتهد کسته یک آیت الله کسته اتارتی است منی سیاست کسته یک صدر یکو وزیر اعظم یکو مطلب انسانایی که چیزا کده منتخب شده در برگو جای رسیده اونا کسته دینوان یک اتارتی کسته حساب شد خب مطابق از او کسته اینی سه چیز کسته چیزا منه
مطلب یعنی سه چیز که ذهن انسان را که چیز منه ساتیسفای نه بغیر از اینکه انسان که ساتیسفای نمیشه که خوش نمونه ولیکن این سه چیز را اگر تو بدی چیز که او که گفتد ما این سه چیز را این سه اختیارات تو میدم در بدلی از که تو فریدم خور که بدی دیگه این البته اگر تو سوچ کنی که اتارتی همیشه که صحیح نیه چای که منی هیلت باشه چای که منی ساینس باشه یا منی حکومت باشه و متر که مستری لازمی نیست بشک مطلب چیزان انسان در بدلی از فریدم خور میده چیزا که لیکن این که است تو هم سوچی ایندیپندنت تات رکسته هم مطلب از خود خوب که از خود یک ایندیپندنت سوچ کنی مطابق فکر و مطابق سوچ و مطابق از فهم خود تو رو پیش میگیره و همه ترکست معجزه کسته خب خلاصه کسته باز مای کسته طرفی چیزا کسته طرفی سیمنه تمپتیشن کسته سیمنه تمپتیشن کسته که مطلب شیطان حضرت عیسی علیه السلام را کسته آفر کرده بود که ما کسته کینگدم استور اوور د ورلد کسته یعنی پوری دنیا کسته یک دن حکومت و او کسته حکومتی حضرت عیسی علیه السلام کسته حضرت عیسی علیه السلام کسته ای آفر رم کسته رد کرده بود چر کسته برای زو کسته حکومت برای پوری دنیا حکومت نمیخواه بلکه او کسته آزادی اندیویژوال را میخواه آزادی انسان را میخواه ایز این اندیویژوال کسته مریض کسته میسی چود او ریجکت کرد بزرگ کسته گرند انکویزیتر کسته اینچ کسته چیزا میده تانه میده مطلب حضرت عیسی علیه السلام را کسته تانه میده مگه تو مطلب ریجکت کردی لیکن در بدلی ازو کسته دیگه انسان آمد که میخواست امی کار را کسته کوشش کنه لیکن اونا کسته امیر کسته وایلنت طریقه کسته بسیار در صورت وحشتناک کسته و مثالی چنگیز خان را میده مثال تیمور را میده که مطلب نیشنز کسته رفت دنیا را مطلب گفتی در اردو که مگه اینت سے اینت مطلب بجاو کد دیگه او خو مطلب داستایوفسکی زنده نموند که بینگنه فرست ورلد وار بینگنه سیکند ورلد وار بینگنه یا در دور اسمو که مطلب از 2000 چیزا که وان بات که مطلب دنیا که بدلی شده اینا رو بینگنه که منیزی که چکار شده یا او رو زنده نموند که مطلب چیزا رو بینگنه در ریولوشنی کامونیزم رو که منی چاینا یا مطلب که بینگنه همه تر که دمانی رشیا که سوویت یونین دور شیر که بینگنه خو مو یک استوری دیگه است چرا که داستایوفسکی رو خود چیز خاطر از که پروگرسیو ایدیاز داشت زار که دمانی 4 سال منی سایبریا که قید کرد و میخواست که شیر بکشه حکم اعدام شه مادت خود خلاصه جان پچار شد و گله دی استوری گو تایم دیگه که واپس که مو دبلی چیزی که مای دیگه او مگه توی وقتی که یک حکومتی از خود خورده ولی پوری دنیا رد کردی یا تو منی دنیا توخ کو مردما کسته د نامی مذهب کسته یک دیگه خور کسته کشتریه تو کنو هر فرقه من یک مذهب خلاف دیگه مذهب کسته جنگ نه یک قوم کسته خلاف دیگه قوم جنگ من یک ترایب خلاف دیگه ترایب من یک فامیلی خلاف دیگه فامیلی من و او کسته گرند انکویزیتر کسته این حضرت عیسی تعالی میدم تو میتونستی تمام مسائل انسان حل کنی تو میتونستی انسان از هنگر بچاو کنی خب لیکن اگر تو صرف د بدلی فریدم شه تور کسته نکدی ریجکت کردی د بدلی ازو کسته دیگه گروپ ماده یعنی د زو دور کسته پروگرسیو گروپس کسته کامونیستا کسته درو مردمار وعدم کد که ما تو شمرنان میدی د شی بدلک شما وعده خور بدی دیگه مو تر کسته و تور مگه کی تو مطلب چیزر رد کدی مطلب کسته معجزه رد کدی مستری رد کدی چیزر رد کدی د بدلی چیزا کسته امروز توخ مردم کسته سپشت جادو میگشته مردم سپشت ویچ کرافت کسته میگشته مردم افسانه کسته جور منه فیکشن جور منه کسته چیزا و مطلب گارد لایک ټیکنالوژیز کسته جور نه مطلب اضافه ازمه لیکن مقصد دیگه بش کسته اون مو یا می تر کسته مردمایی که دمانی مختلف فیلدای مطابق ترتیز یعنی هر جای کسته اسپیشلایزد شده اونا کسته اپینین از خود کسته منی لا میندختن was through law کسته انفورس نه آزادی مردمار کسته آزادی فریدم شکسته میگره مطلب خالی د منی لا نیه منی مطلب لا د زی سنس نه که مطلب صرف حکومتی لا مذهبی لحاظ هم کسته د منی جن کلود است که گلوگ مردمار مگه what to do what not to do مردمار دیگه کچر که مطلب فالوور است اونا کس خود نمیخواد سوچ کنه کوشش کنه بزنا کس آزادی خور میده میل کسم ونیلز کنه یعنی د دیگه زبان کس مردم تقلید منه کسته خو اول لاست کسته د منی کسته قوم خلاف قوم
इंसाना कस्ते जंग का दरे खोइनी मतलब एक थाट एक्सपेरिमेंट है कि मस्तामी कस्ते द सूरती ज़िबानी आयवान द सूरती पोयम कस्ता दोस्तायव्स्की कस्ता मर्दम رو पेश कदा بود कस्ता دیگه ما کسته گو چیزا ندارم ولی زی نموگم که مطلبی تاٹ اکسپریمنت صحیحه یا غلط است در موضوع سپریت که هر کس خود چی برای خود سوچ کنه مقصد از ما بود که ما مطلب اونو پر چیزا خواندیم مطلب یک چپتر دیزی است پوره کتاب نیه صرف پوره بوک 5 حتی نیه صرف یک چپتر است مقصد از ما بود که ما مطلب امور د زبانی آذرگی د زبانی ساده امور بگم دیگه هر کس باید خودون چی بوره و چپتر بخانه کتاب رو بخانه چپتر بخانه یه مطلب یک اپینین یک نظریه از ما بود ما منیزی نمگم چیز غلطه چیز صحیح است شما خودون سوچ کن امید منم که مطلب کسته دزی مای روزه کسته یک لایت چیزا باشه مطلب یک انترتینینگ ویدیو باشه معلوم نیست انترتینینگ بود یا نبود یا بور بود خب روز شما خواست تشکر